بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بیننده های نهایت گرامی، برنامه پیام رمضان است و امروز باز هم با یک پیام زیبای دیگر مهمان خانه های شما شدیم. امیدوار هستیم که تا این دم روزه و طاعتتان را که زحمات بی حد و اندازه ای را تحمل کردید و درگاه پروردگار مورد قبول واقع گردد و از دعاها و نیایش شبانه روزیتان همه امت مسلمه و همچنان ما را هم فراموش نکنید و همچنان افغانستان که نیاز به دعا دارد و همچنان نیاز به کار دارد هم فراموش نباید بکنیم در دعاهای مختلف اوقاتی که ما دعا میکنیم در ماه مبارک رمضان. امروز باز هم با یک پیام زیبای دیگر که در ارتباط به دعا هست، که در ارتباط به دعا ما صحبت کردیم. دعا و نیایش ماهی است که در این ماه باید بسیار زیاد از این کلمه و از این کار استفاده زیاد شود. جناب استاد دکتر احمد نور واقف مهمان برنامه ما هستند و انشاءالله صحبت های بسیار خوبی در این ارتباط می داشته باشیم به همراهشان. جناب استاد به برنامه خوش آمدین. مرادی صاحب سلامت باشین. تشکر از شما. من به نوبه خود بهترین سلام های خود خدمت همه بینندگان عزیز تقدیم می کنم. با امید از اینکه پروردگار توفیق دعا و نیایش برای همه ما نصیب بگردانه تا از فرصت های مناسب ماه مبارک رمضان استفاده بهینه بکرده باشیم. آمین. در ارتباط به دعا ما عنوان دادم موضوع برنامه را. اهمیت و ارزش دعا را دین مقدس اسلام چگونه میبیند بهی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قال الله تعالی فی کتابه الحکیم ادعونی استجب لکم صدق الله العظیم. با در نظر داشت اساس دین ما و شما که هدایات ربانی قرآنی هست و با در نظر داشت ارشادات گوهربار احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، ما به این نتیجه می رسیم که دعا بهترین تکیگاه، دعا صلاح باطنی مؤمن، دعا ریسمان محکم ارتباط بنده با پروردگار، دعا بزرگترین وسیله ثبات، استقامت، اطمینان، راحت و سکون برای مؤمن و مسلمان است که در وقت غمها، مصیبتها و رنجها میتانه برای از او سکون و آرامش و اطمینان ببخشد. از اینجاست که پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم دعا را در الفاظ مختصرش چیزی با تعبیر میکنه و میفرماید که الدعاء هو العباده. دعا اساسا او عبادت است و زیبایی این عبادت در است که هیچ قید زمانی و مکانی این عبادت را در انحصار نیاورده. یعنی مؤمن در هر زمانی، در هر مکانی، در هر حالت و احوالی میتونه عذر و نیایش بکنه و به درگاه پروردگار حاجت و نیاز خود را تقدیم بکنه تا خالق لایزال بنده را، نیایش را به درگاه خود قبول بکنه و دعای بنده را مورد اجابت قرار بده. از طرف دیگر مطابق هدایت پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، دعا کننده معززترین، محبوبترین انسان نزد خدا هست. پیامبر صلی الله علیه وسلم میگه که هیچ چیزی نزد خدا عزیزتر و گرامیتر از دعا کردن نیست. پس به طبیعی که دعا کننده هم نزد خدا عزیزتر و گرامیتر است. و در جای دیگری پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرماید که من لم یسأل الله یسأل الله یغضب علیه. بله. کسی که از خدا نخواهد، طلب نکند، خدا با او خشم میگیرد و خدا از او نفرت میکند. پس دعا کردن در اصلش ارتباط معنوی و باطنی انسان به خالق انسان است. رو آوردن انسان از اسباب مادی و قدرتی که او ما فوق الاسباب است و در توان او رفع هر نیازمندی و حاجت و ضرورت انسان هاست. پس در یک جمله ما گفته میتونیم که دعا بزرگترین و عظیمترین تکیهگاهی است که انسان در هر حال و احوالی میتونه به او پناه ببره
و در این پناهگاه احساس امن و آرامش و سکون برای خود پیدا بکند. یقینا یکی از ویژگی‌هایی که دین مقدس اسلام دارد همی است که انسان وقتی که میبینه خودش خیلی عاجز آمده، خیلی ناتوان است در مقابل مصائب و مشکلاتی که در زندگی روبرو میشد، خیلی یک پناهگاه و تکیه‌گاه بسیار بزرگی در پشت سر دارد که خداوند رابطه مستقیم گفته که میتونی به همراه ما برقرار بکنی. و همیجا است که انسان از هر گونه فشار و از هر قدر مشکلات و مصائبی را که انسان با او مواجه میشه و میبیند، یگانه راهی را که میره به طرف دعا و خداوند هم گفته بر ما دعا بکن و ما اجابت میکنم، اجابتش از ماست. چه شرایط و در چه حالات انسان میتونه که به دعا رو بیارد و آداب ازی چی است؟ خب قطعا وقتی که ما ارزش و اهمیت و نقش و جایگاه دعا را با این عظمت و بزرگیش در نظر بگیریم، بله، ما به این نتیجه میرسیم که این دعا کردن و این دعا از خود پیش زمینه ها، بله، و شرایطی داره و آدابی داره که ما باید او را همیشه در نظر داشته باشیم، بله، تا دعای مقبول و مستجاب در نزد پروردگار عرضه و تقدیم بکنیم. بله. نخستین و اولین شرط دعا کردن، نه تنها دعا کردن، هر عبادت و بندگی به پیشگاه پروردگار اخلاص است. زیرا خداوند در قرآن کریم دستور میده که فضل الله مخلصین له الدین. بله. پس اگر در هر کاری، مخصوصا بخش عبادات و علی الخصوص دعا کردن، وقتی که در این اخلاص موجود نباشه، قطعا که او دعا به پیشگاه خداوند اثر و نتیجه نداره. بله. پس نخستین شرط اخلاص است. اخلاص یعنی از صدق دل و با اطمینان کامل انسان به پیشگاه پروردگار عذر و نیایش بکنه. بله. تا پروردگار حاجت و نیاز انسان را قبول بکنه و دعای انسان اجابت بکنه. شرط دوم ایمان و یقین کامل است و ای که مذاتی را دعا میکنم که قدرت از او فوق قدرت هاست و توانی از او برای برآورده ساختن هر نیاز انسان ها است. بله. پس اگر انسان با ای ایمان و عقیده دعا بکنه، بله، قطعا که او دعا به پیشگاه پروردگار اثر داره و نتیجه از او را چه دیر یا زود انسان میبینه. بله. شرط سوم، شرط سومش هم دوستان منتظر باشن، یک وقفه کوتاه میگیریم، دوباره برمیگردیم و انشالله این شرط سوم که چی است بعد از وقفه. بله، برگشتیم و شما هم منتظر ازی بودید که در ارتباط به شرایط دعا که دو شرطش جناب دکتر احمد نور واقف بیان کردن و شرط سیوم هم میخواستم که بیان کنن، ما خواستم که شما منتظر باشید، چون در ماه مبارک رمضان کارها و شنیدن گپام شاید بعضی اوقات سختی بکنه. آله دیگه ما میشنیم در ارتباط به اینکه شرط سیوم دعا چی است که ما واقعا در این ماه مبارک رمضان نیاز است که به او بپردازیم. بله، در کنار دو شرط اول، سیومین شرط و مهمترین شرط دعا اجتناب و پرهیز از، بله، حرام خوری است. بله. زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم می فرماید که گاهی انسانی با حالت زار و افسرده، با لباسهای جوسر و وضع حالت جوریده دستای خود به پیشگاه پروردگار بلند کرده یا ربی یا ربی ندا می کند، اما در حالی که لباس از او از حرام است، غذا و شراب از او از حرام، نوشیدنی از او از حرام است، پس چگونه خدا برای از او اجابت بکنه؟ بله. قلب انسان دعا کننده قلب پاک باشه تا این قلب پاک به خالقی قلب پاک ارتباط وثیق و محکم پیدا بکنه. بله. پس اگر یک انسان در عین حالی که حرام میخوره، مرتکب حرام خوری است، حرام کاری است و بعد به سوی خدا التجا بکنه، این در حقیقت به مو ریش بابای خود خندیدن است و به مو معتقد به چیزی که دعا میکنه بی باوری است. پس سیومین شرط ایست که انسان از حرام اجتناب بکنه. خب. تا دعای انسان و پیشگاه پروردگار اثرپذیر باشه. بله جناب واقف صاحب، یکی از شاید بسیاری از دوستای ما در ذهنشان این موضوع خطور بکنه که
ما خود دعا و یا استغفار در صورتی میکنیم که ما گناه کرده ایم یا حرام خورده ایم یا مثلا چیزایی که محرماتی را که خداوند تعیین کرده از او ما تجاوز کردیم، باز ما اینجا دعا میکنیم. در صورتی که امیت یک موضوع باشه میتونن، یعنی این یک شبهه ای است که بله. شاید پیدا شود برای اذهان عمومی، خب میخوایم کمی مرفوع شود. دقیقا قضیه استغفار و مغفرت خواستن از پروردگار و دعا خواستن وقتی است که انسان مرتکب اشتباهی شده و بعد انسان به خدا رجوع میکنه تا انسان پروردگار مورد بخشش قرار بده. اما فراموش نکنیم که بین حرام خوری و بقیه گناه ها تفاوت وجود داره. یعنی اگر انسان در حق یک انسان تجاوز کرده، ظلم کرده، مال کسی را، حق کسی را به ظلم و به بی‌عدالتی تصاحب کرده، چه سرقت بوده، چه اختطاف بوده، چی به هر وسیله غیر مشروع به دست آورده، این حق الناس است، این حق العبد است. این حق العبد با دعای انسان و پیشگاه پروردگار ما رو دفع بخشش قرار نمیگیره. تا زمانی که انسان از این انسانی که حقش تلف نشده، حق تلف شده معافی نگیره، حق از او را پرداخت نکنه، این مورد عفو بخشش قرار نمیگیره. اما او خطاها و اشتباهاتی که انسان در حقوق الله انجام داده، گاهی نماز نخوانده، گاهی روزه نگرفته، گاهی حقوق نماز و روزه و بقیه عبادات درست ادا کرده نتانسته، غفلت کرده، شکر نعمتهای خدا را به جا آورده نتانسته، بی صبری کرده، یا بقیه گناه هایی که راز و رمزی است بین انسان و خالق انسان. بله. پس اگر در برابر این اشتباهات و خطاها و گناه ها انسان توبه میکنه، دعا میکنه، این دعا به پیشگاه پروردگار اثرگذار است و مورد قبول پروردگار قرار میگیره. پس وقتی که ما میگیم اجتناب از حرام خوری، پس مفهومش ایست که مسلمان از یک طرف از حرام اجتناب بکنه و از طرف دیگر در برابر خطاها و گناهایی که انجام داده از خداوند آمرزش طلب کنه تا پروردگار این مورد عفو و بخشش قرار بده. اما حقوق الناس، حق مردم، او باید پرداخته شوه و به همین خاطر است که وقتی که در احادیث پیامبر صلی الله علیه وسلم جایگاه و فضیلت شهید و شهدا ذکر میشه و این روایت میاد که با ریختن اولین قطره خون شهید به زمین تمام گناه های شما رو دفع بخشش پروردگار قرار میگیره، مگر حقوق مردم از اوج مستثنا است که حق مردم معاف نمیشه، او باید پرداخته شوه. و به می خاطر است که در روز قیامت از او قصاصش گرفته میشه، حق مردم باز ستانده میشه تا مردم به حق خود برسه، مگر اینکه او مردم خودشان به هر وسیله او را معاف کرده باشند یا از او مطالبه نکنند. با همه حال بحث شرایط دعا بود. چهارمین شرط که بسیار شرط مهم و اساسی است، بحث اجتناب از شتاب زدگی در قبولیت دعا است. ما زیاد شتاب زده نباشیم. یکی از چالها و فریبهای بزرگ شیطان همی است که گاهی در دل انسان ها میندازه که والا من دعا کردم دعایم قبول نشد، امروز دعا کردم قبول نشد، سوا دعا کردم دیروز دعا کردم نشد، یک ماه شد دعا کردم قبول نشد. این اشتباه است. چند سال شده من دعا میکنم، هر چند سال، حتی در عمر اگر انسان دعا کرده باشه هیچ وقت مایوس نباشه. انسان همیشه باید به این دعا ادامه بده. این دعا اسرار و حکمت هایی داره که گاهی ما او را نمیدانیم. پس ما عجله نکنیم، ما شتاب نکنیم، ما زود در پی از این نیفتیم که دعای ما قبول نشد. خود مایوسیت پناه بردن به شیطان است، ذاتی که خودش وعده کرده ادعونی استجب لکن، از من بخواهی من اجابت میکنم. و بعد میگه که و اذا سألک عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعانی فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلهم یرشدون. ای خود پیام واضح و روشن است که انسان مؤمن مایوس نباشه، انسان مؤمن ناامید نباشه، دست از طلب باز ندارد، همواره و همیشه دعا بکند. و پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم می فرماید که هر دعایی را که انسان مؤمن به درگاه پروردگار تقدیم میکنه خدا او را اجابت میکنه، ولی مشروط به این که عجله نکنه، شتاب نکنه، زود نخواهد، زیرا خواستن زود به معنی ناامیدی است، بیباوری است. و از طرف دیگر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم می فرماید که هر دعایی را که مسلمان به درگاه پروردگار پیشکش می کنه
مشروط به این که در او دعا گناه و قطع صله رحمی نباشه، حتما خداوند او را اجابت میکنه، حتما. سبحان الله. ولی او را به سه صورت اجابت میکنه. گاهی آنچه را این انسان خواسته، خداوند امو خواسته انسان را برایش عطا میکنه و میسپاره. بله. وقتی که اسرار و حکمت های پروردگار او را بدانه که برایش خیر است. بله. گاهی ای از خداوند چیزی خواسته، پروردگار خواسته ازی را برایش نمیته، اما در بدل از این مزد و پاداش آخرت برایش نصیب میکنه. بله. خدا ثواب و پاداش یک عمل کثیری را برای ازی ذخیره میکنه در صحیفه اعمال از در روز آخرت. بله. گاهی انسان از خداوند چیزی خواسته، اما پروردگار به جای قبولی و به جای برآورده ساختن و خواسته ازی یک مصیبتی را، یک غمی را، یک اندوهی را، یک بلایی را که در سر راه ازی بود، یک مریضی و بیماری که در سر راه ازی بود، او را دفع ساخته. بله. ولی انسان این را ندانسته. بله. وقتی که ندانسته، پس انسان با ایمان کامل به ای که بله، ما از ذاتی طلب میکنم که او غنی است، او قدیر است، او علیم است، او حکیم است، بله، او قبول کننده دعا است. بله. با ای ایمان اگر انسان دعا بکنه، قطعا که دعایش اثر گذار قبول میشه. بسیار زیاد تشکر جناب واقف صاحب. دوستای عزیز، یک وقفه دوباره برمیگردیم و انشالله صحبت های بخش اخیر ما باقی است. بخش اخیر برنامه است دوستای نهایت گرامی، در ارتباط با دعا و چگونگی از یک دعا در چه شرایطی انجام شود و چگونه باید انجام شود صحبت های واقف صاحب شنیدیم. دعا کردن تنها یک عمل پسندیده است یا یکی یک عمل بزرگ هم شمرده شده در دین مقدس اسلام؟ با رعایت مقدمه ای که در آغاز در قسمت ارزش و اهمیت دعا مطرح کردیم، ما به این نتیجه می رسیم که دعا نه یک امر اخلاقی، یک امر محمود و پسندیده، که یک مسئولیت است، یک عبادت است، یک فریضه است، یک رسالت است. در دنیایی که پر از غایله هاست، در دنیایی که پر از ناهنجاری هاست، در دنیایی که پر از آزمایش ها و ابتلاعات است، یگانه وسیله ای که انسان را در برابر ای غایله ها میتونه حفظ کنه، انسان استوار داشته باشه، برقرار داشته باشه، ثابت قدم داشته باشه، بله، از آزمایش های بزرگ پروردگار به دور داشته باشه، این دعا کردن است. بله. گاهی انسان مصیبتی، رنجی، بلایی، عذابی، آفتی تا پشت دروازش میاد، اما این دعا است که او آفت و مصیبت از پشت خانهش رخصت کرده، ولی بنده مسلمان تا به حال هم نفهمیده. گاهی حتی حادثه، اتفاقی، مصیبتی در داخل خانه آمده، واقع شده، اما به اثر دعای انسان مؤمن او دعا، او مصیبت، او بلا مرفوع شده. بله. به همین دلیل است که قرآن کریم دو امر موجب دفع و دوری بلاها و عدم نزول عذابهای پروردگار اعلان میکنه. بله. یک، موجودیت پیامبران الهی. وقتی که در یک میان یک قوم پیامبری وجود داشته باشه، خدا او قوم را به عذاب و ابتلای عام و همگیر مبتلا نمیسازه، مگر اینکه او پیامبر را توهین کنند، تحقیر کنند و از دستورات از اطاعت نکنند. بله. قرآن کریم همی خاطر میگه که و ما کان الله لیعذبهم وانت فیهم. بله. و خداوند هرگز ایشان را عذاب نمیکنه تا زمانی که تو در میانشان باشی. بله. و دومین سببی که باعث دفع و دوری بلاها و مصیبت ها یا عدم نزول عذاب الهی میشه، این دعا کردن است. و خداوند میگه که و ما کان الله معذبهم و هم یستغفرون، تا آن زمانی که این بنده ها از خداوند آمرزش طلب کنن، استغفار بخواهن، بله، عذر بخواهن، خدا اینا را به عذاب همگیر مبتلا نمی سازه و از عذابهای بزرگ ایشان را حفظ میکنه. پس یک وسیله ای که انسان را از عذاب خدا دور می سازه، یگانه وسیله ای که انسان را به خدا ارتباط میده، یگانه تکیهگاهی که انسان را قوت قلب می بخشه، بله، آرامش می بخشه، پناهگاهی عظیمی است که برای انسان استقامت و ثبات و پایداری می بخشه، این تنها یک مسئولیت اخلاقی نی، بله، یک وجیبه و رسالت دینی است. یقین. و تا زمان انسان موفق و کامیاب می باشه که این رسالت، این وجیبه را
از آن خود بکنه. و به همین خاطر است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با آنکه الله متعال در حق از او میگه که خدا گناهان قبلی و بعدی تو را اگر تصور شوه که تو گناه کردی معاف کرده، ولی ایشان همیشه دعا میکردن. این برای ما درس است، این برای ما یک هدایت و رهنمایی است. بله. که ما هیچ وقت مغرور نشویم، زیرا خدا انسان ها را با وسیله خیر و شر ابتلا میکنه. و نبلوکم بالشر والخیر فتنه و الینا ترجعون. خدا شما را با وسیله خیر و شر ابتلا میکنه. بله. مال، صحت، تندرستی، عیش، عشرت. بله. این آزمایش خداست. اما در این ابتلا و آزمایش تنها دعا هست که انسان را کامیاب و موفق میسازه. بله. و انسان در این آزمایش ابتلا میتونه با شکر، با سپاسگزاری، با سپاس از الطاف پروردگار میتونه قدری نعمت های خدا را بدانه و از غرور و خودخواهی و تکبر اجتناب بکنه. بله. و گاهی انسان آزمایش ابتلاش معکوس است. انسان در مصیبت واقع شده، در رنج و درد واقع شده، اینجا هم تنها وسیله ای که انسان نجات داده میتونه او دعا کردن است. بله. دعایی که انسان را صابر میسازه، دعایی که انسان را ثابت قدم میسازه. پس وقتی که دعا اینقدر ارزش و اهمیت داره، پس این نه تنها یک وجیبه اخلاقی، بلکه یک رسالت دینی. بله. و یک عبادت بزرگ و یک امر بسیار عظیم است که هیچ وقت انسان مؤمن ازی بی بهره بوده نمیتونه و ازی غفلت کرده نمیتونه. و هر کسی که غفلت کرده و غفلت بکنه، قطعا که او اشتباهی کرده. بله. و مطابق حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم، کسی که فرصتی برایش میسر میشه و دعا نمیکنه، او از تمام دروازه های خیر محروم شده. بله. بنان دعا بزرگترین وسیله تقرب و نزدیکی جستن به پروردگار است، بزرگترین وسیله دوری و نجات از مصیبت ها. بله. و غم هاست. بله. و در این حال ای عبادت است که بله. نه زمان میخواه نه مکان، بر ما هست که فرصت های خوب و فرصت های زیبای رمضانی را که وقت اجابت و نیایش به درگاه پروردگار است. بله. قدر و قیمت از این را بدانیم، همیشه برای خود، خانواده، امت مسلمه، کشور عزیز و دردمند ما، و برای رهایی این مردم مظلوم و بیچاره از فقر، تنگدستی و ناهنجاری های اجتماعی و پیشگاه خداوند دعا بکنیم. بله. تا پروردگار بر حال ما و ملت مظلوم و رحم و ترحم بفرماید. بسیار زیاد تشکر جناب واقف سبزی که به برنامه آمدید. از شما هم تشکر، سلامت و بخیر. ممنون. دوستای عزیز، واقعا امو شعر مولانا خیلی مشهور و معروف است که در ارتباط به دعا گفته که باز آ، باز آ، هر آنچه هستی باز آ، این درگاه ما درگاه نومیدی نیست، صد بار اگر توبه شکستی باز آ. بنابراین دروازه های پروردگار و رحمت پروردگار همیشه وسیع است. میشه که ما در هر وقت و هر زمان رجوع بکنیم به طرف پروردگار، فقط در میابیم که خداوند واقعا غفور و رحیم است. با همه امید شما را به خداوند یکتا و یگانه میسپاریم. روز و روزیتان به درگاه پروردگار مقبول واقع شود. ما را هم از دعایتان فراموش نکنید. و سلام.